من فکر کنم هر کسی که واقعا حرفه‌ای در کار تاریخ تجربه داشته باشه به این نتیجه میرسه که تاریخ هیچ وقت سیاه‌وسفید نیست. همیشه یه چیز خاکستریه. مجتمع صنایع فولاد واقع در 10 کیلومتری اهواز. چرا این تاریخ اصلا واسه ما جالبه؟ چرا باید بهش اهمیت بدیم؟ به همکاری‌های اقتصادی و فرهنگی. جالبه برای خاطری که ایران امروز نتیجه این دورانه. 200,000 بشکه در روز ما میگیریم. یه پله نزدیکتر شدید به اون عایدات سرشار. هر مؤسسه رو در ایران میخواین انتخاب کنید. دانشگاه‌های ایران، بانک‌های ایران، وزارتخونه‌های ایران، سازمان برنامه، شرکت نفت ایران، هر کدوم از اینا رو میخوایم انتخاب بکنیم و میخوایم بدونیم خب این مؤسسه چجوری کار میکنه، سیاستاش چیه، نقشش در اقتصاد ایران چیه، نقش جهانیش چیه. خب اینا همش برمیگرده به دوران پهلوی. والا برای اولین نیروگاه ما بیشتر روی منطقه بوشهر خودمون متمرکز کردیم. فرض کنیم بخوایم سیاست خارجی ایران رو بفهمیم که نقش ایران در خلیج فارس چیه، نقش ایران در لبنان چیه، روابط ایران و آمریکا چیه، روابط ایران و روسیه چیه. خب اینا همش دوباره ریشه هاش برمیگرده به همون دوران پهلوی. باید سعی کنیم این تاریخ رو از داخل این دعواها و جنگ‌های سیاسی در بیاریم، یه کمی بی‌طرفانه تر، بدون احساسات، بدون عقده نگاه کنیم. ولی خب کار ساده ای نیست. این ایران امروز، ایران 10 سال پیش، 15 سال پیش نیست. ببینید دیگه الان که دیگه 45 سال گذشته میتونیم کم کم داوری بهتری بکنیم در مورد ایران دهه 50. در تیر ماه سال 1352 نخست وزیر امیرعباس هویدا در یک نشستی با تعدادی از مسئولین شرکت ملی نفت ایران و نماینده‌های مجلس اعلام کرد که دولت ایران به یک توافق بزرگی رسیده با کنسورسیوم برای تغییر اون قراردادی که تقریباً 20 سال پیش امضا شده بود. امروز میتوانم عرض کنم که نفت به مرحله آخرش رسید. بدین معنی که برای ایران امروز نفت مثل آهن و مثل صنایع بزرگ هیچ فرق دیگر نداره. بعد از 20 سال کوشش برای اینکه در حقیقت کنترل تولید و پالایش و فروش نفت ایران را به دست ایرانی‌ها بشه نه به دست خارجی‌ها، دولت ایران در اون موقعیتی که قرار گرفته بود در دهه 70 تونست بعد از خیلی دعوا، مرافعه و مبارزه به این نتیجه برسه. It's oil which makes Iran so vital to the West. وقتی که به موضوع نفت نگاه میکنیم اینو باید در نظر بگیریم که این یه پروسه بودش، نه فقط یک قدم. با وجود این که درسته که موضوع نفت خب بدون شک درگیر سیاست‌های داخلی، احساسات مردم، غرور ملی، تمام این چیزا وارد کار میشه، ولی اگر صرفاً از نظر یک پروسه برای تبدیل صنعت نفت ایران از یک عاملی در دست خارجی‌ها به یک صنعت بزرگی که کاملا در دست ایرانی‌ها هست، خب میتونیم به ملی شدن نفت در دوران دکتر مصدق، به قرارداد سال 1973 و همه اینا نگاه کنیم به مرحله‌های مختلف در یک پروسه طولانی برای به دست آوردن یک آرزوی مردم ایران برای کنترل نفت خودشون. فقط تفاوتش این بودش که در سال 1951 که ایران نفتش رو ملی کرد اون قدرتش رو نداشت که به اون هدف برسه و شکست خورد، ولی در سال 1973 اون قدرت رو داشت. ملت ایران در واقع به آرزوی نهایی که داشت از ملی شدن نفت به اون رسیده است و خواهد رسید. بعد از امضای قرارداد 73 نفت از نظر عملی ملی شد. این موفقیت بزرگ را به شاهنشاه عظیم، به دولت جناب آقای هویدا، به مجلس شورای ملی و به ملت ایران تبریک میگیم.
Abadan, the world's largest oil refinery, which British enterprise and money built, may pass out of British control if Persia carries out the vote for nationalization passed by their parliament. In the barren, arid mountains of Khuzestan, in land where no crop would grow, in land that was just so much waste to Persia, British prospectors looked for oil, and only after 7 years did they find it in commercial quantities. There were no roads in the wild places where oil was found. They had to be built to carry the heavy equipment to bring the oil to the surface. قبل از ملی شدن نفت ایران، صنعت نفت ایران طبق یک قرارداد دو جانبه بین ایران و انگلیس تولید میشد و صادر میشد و اون قراردادهایی که هم دولت رضاشاه و هم دولت رزمارا میخواستن با انگلیس ببندن واقعا یه سری اصلاحات بود به اون قرارداد اصلی که در دوران قاجار امضا شده بود و اون کنسسیون اصلی که به ویلیام ناکس دارسی داده شده بود در سال 1901، یه قرارداد 99 ساله. خب کل صنعت نفت ایران در دست شرکت ایران و انگلیس بودش. بعد از ملی شدن شرکت نفت ایران و انگلیس، مسئله‌ای که مونده بود اینه که کی قراره این نفت رو تولید کنه، کی قراره این نفت رو پالایش کنه و کی قراره این نفت رو به بازارهای بین‌المللی برسونه. و خب هدف ایران این بودش که خب شرکت نفت ایران این کارو بکنه، ولی خب این مقابل منافع کشورهای خارجی و منافع شرکت‌های بزرگ نفتی قرار گرفته بود و اونها به این سادگی حاضر نبودن که این کنترل نفت ایران رو از دست بدن. باید در نظر داشته باشی که چه بحران اقتصادی به وجود آمده بود وقتی که صادرات نفت ایران تحریم شده بود در دوران دولت دکتر مصدق. دولت ایران کاملا وابسته بود به درآمد صادرات نفت اون زمان، تا حدی که دولت مجبور شده بود قرض ملی به وجود بیاره و هیچ مشتری برای نفت ایران در دنیا نبود. آقای استوکس کفیل اداره اصل 4 در ایران با آقای فروهر وزیر دارایی در دفتر ایشان ملاقات کرد تا چک 10 میلیون دلار کمک فوق‌العاده دولت بعد از سر کار آمدن دولت زاهدی فوری دولت آمریکا یه سری کمک مالی به ایران کرد، کمک‌های اقتصادی به ایران کرد تا بتونن دوباره صنعت نفت راه بیفته. آقای استوکس کفیل محترم عملیات اقتصادی امریکا در ایران، کمک‌های فوق‌العاده دولت امریکا که یا به صورت چک‌های بلاعوض و یا قرضه‌های طویل المدت به دولت ایران شده و می‌شود مورد تشکر و قدردانی دولت و ملت ایران است. خب اینم در نظر داشته باشید که خیلی از مثلا تکنیسیان ها، مدیرها، کارمندهای انگلیسی که صنعت نفت ایران رو اداره می‌کردن از ایران رفته بودن. شرکت نفت ایران هنوز نتونسته بود تولید نفت رو به دست خودش بگیره در اون مدت خیلی کوتاه. خب نمیتونست تمام این مشکلات رو جبران کنه. خلاصه وقت میگرفت تا بتونه ایران دوباره پالایشگاه‌ها و تولید نفت رو راه بندازه. My government has decided to bring their dispute with the Iranian government on the subject of the termination of the Anglo-Iranian Oil Company's concession to the urgent attention of the Security Council, because they believe that as a good and loyal member of the United Nations, this is the only course that the United Kingdom can take at the present time. No one can doubt the essentially inflammatory nature of a situation of the kind which now exists in those parts of Iran which are affected. خب بعد از یه بحران خیلی بزرگی، بعد از 3 سال تحریم و فشار اقتصادی که روی ایران بود از طرف دولت انگلیس، لازم بودش که ایران دوباره صادرات نفتش رو شروع کنه و بتونه به یه توافقی برسه با شرکت‌های نفتی و دولت‌های خارجی. و خب یه مذاکراتی برقرار شد برای حل این مسئله در موقعیت بسیار سخت سیاسی که هم فشار درونی و برونی روی دولت ایران بود. و خب
دولت زاهدی مأموریت رو داد به علی امینی که وزیر دارایی زاهدی بودش برای به نتیجه رسیدن این مذاکرات. دولت زاهدی وارد مذاکرات شد با این شرکت‌ها برای رسیدن به یه توافق که ایران بتونه دوباره صادرات نفتش رو شروع کنه، ولی خب زیر فشار عظیمی که از این دولت‌های خارجی و شرکت‌های خارجی بود، اونها هم سهم خودشون رو از سود صادرات نفت ایران بگیرن و خب اون قراردادی که قبلاً به وجود داشت که تمام صادرات نفت ایران دست شرکت BP بودش، همون شرکت نفت ایران و انگلیس سابق، این تبدیل شد به یه قراردادی که 40% این کنسورسیوم به همون شرکت BP میرفت، ولی 40% دیگهش به 5 تا شرکت آمریکایی تعلق میشد، 5 تا شرکت بزرگ نفت آمریکا، و اون 20% که میموند یه تقریبا 16% تعلق میشد به شرکت رویل داچ شل و 4% هم به یه شرکت نفت فرانسوی. این وسط نقش شرکت نفت ملی ایران واقعا نقش خیلی کوچیکی بود، فقط کارشون این بودش که در حقیقت اون نفتی که تولید میشد از طرف کنسورسیوم بفروشن به بازار داخلی ایران، ولی به هیچ عنوان نقشی نداشتن در صادرات نفت ایران یا تولید نفت ایران برای بازار بین‌المللی. اینا همش هنوز در کنترل این کنسورسیوم بودش. فقط تفاوتش این بودش که قبلا یه شرکت انگلیسی تمام این کنترل رو در عهده داشت و طبق قرارداد کنسورسیوم این کنترل پخش شده بود بین انگلستان، آمریکا و فرانسه. در آبان ماه سال 1333 پس از امضای قرارداد نفت، یک بار دیگر نفت تصفیه شده ایران به سوی بازارهای جهان سرازیر گردید و درآمد حاصله از آن مجدداً عاید خزانه کشور شد تا در راه انجام برنامه‌های عمرانی و عام المنفعه صرف شود. دولت ایران به هیچ عنوان راضی نبود از این موضوع. آقای امینی هم با خیلی نارضایت این قرارداد امضا کرد، ولی خب یه احساسی بودش که بعد از اون بحرانی که در ایران به وجود آمده بود هیچ راه و چاه دیگه‌ای نبود فعلا و مجبور بودن به یه صورتی کنار بیان با این قدرت‌های خارجی تا ایران دوباره سر پای خودش بتونه وایسه. با وجود اینکه از نظر قانونی این نفت ملی شده بود و اون نفت خام ایران صاحبش بود، ولی حق تولید و فروش این نفت کاملا در دست این کنسورسیوم بود. ایران هیچ سهمی از تولید نداشت. چیزی که به ایران میرسید یه قرارداد 50-50 بودش که 50% سود فروش نفت به دولت ایران میرسید و 50% به کنسورسیوم و بعداً پخش میشد بین این شرکت‌ها طبق سهامی که داشتن در این کنسورسیوم. قرارداد کنسورسیوم واقعاً یه چیز متفاوتی بود، برای خاطری که خب سهم انگلیس در حقیقت تبدیل شد از 100% به 40% و خب آمریکایی‌ها در حقیقت آمدن جای انگلیس رو گرفتن. ولی موضوع اساسی ملی شدن نفت این بودش که خب نفت ایران به دست ایرانی‌ها تولید بشه و صادر بشه که در حقیقت ایران کنترل کامل صنعت نفت خودش رو داشته باشه و خب نتونستن به این نتیجه برسن. به هر صورت ایران مجبور بود کوتاه بیاد سر این موضوع، ولی خب هیچ وقت اون هدف رو کنار نذاشتن و تمام سران حکومت ایران من جمله خود محمد رضا شاه همیشه این هدف رو داشتن که کنترل کامل صنعت نفت ایران به دست ایران بیاد. ولی خب استنباطی که شاه اون زمان داشت اینه که این با واقعیت‌های سیاسی نمی ساخت و مجبور بود یه جورایی کنار بیاد با انگلیس‌ها و با آمریکایی‌ها تا ایران بتونه کم کم به مرور زمان کنترل صنعت نفت رو به دست خودش بگیره.
And there I met the chairman, Mr. Abdullah Entezan. Would you say that the nationalization of oil has helped in the social advancement of Iran? As you know, the revenue of oil, nearly most of it has been used and is being used for the social advancement of Iran and for the development of economic projects. In what ways is the industry expanding? The consortium agreement is working and, is expanding about 10% each year. And beside that, we have joint venture with different companies. We have one company with the Italians, one with the Americans. And beside that, we are doing work ourselves. Probably you have heard about the gas reserve of Sarajeh. در دهه 60 خب بعد از اینکه ایران نفتش رو ملی کرده بود، خیلی از این کشورهای صادرکننده دیگه مخصوصا در خلیج فارس به این فکر رسیدن که اونها هم صنعت نفت خودشون رو ملی کنن. در سال 1969 خب لیبی نفت خودش رو ملی کرد، در سال 1972 عراق نفت خودش رو ملی کرد و خب به مرور زمان اصلا یه موج میشه گفت ناسیونالیسم نفتی راه افتاده بود در خاورمیانه و خب ایران در رده اول این کشورها بودش و در داخل اوپک شاه یه نقش خیلی مهمی بازی میکرد که قدرت و زور این کشورهای تولید کننده رو بیشتر بکنه. و یکی از مهمترین پدیده‌ها قرارداد سال 1971 تهران بودش که کشورهای تولید کننده نفت در خلیج فارس با هم تصمیم گرفتن که اون سهم سود صادرات نفتشون رو از 50% ببرن به 60%، 40% فقط برسه به این شرکت‌های نفتی و قیمت نفت هم ببرن بالا. البته ما الان وقتی که به این رقم‌ها نگاه می‌کنیم فکر می‌کنیم خیلی کم بود، مثلا 10 سنت 15 سنت مثلا قیمت نفت رو بردن بالا، ولی خب در اون زمان این واقعاً مثل یک زلزله اقتصادی بود. حتی بعضیا میگن سال 1971 اولین شوک نفتی بود برای دنیا از نظر بالا بردن قیمت نفت. In Iran, the oil-producing countries of the Persian Gulf have been meeting with the world's major oil companies in efforts to resolve a bitter price dispute. Those countries want their income for each barrel of oil raised from about $1 to $1.25. But the negotiations have gotten nowhere, and today the Persian states warned the oil companies that they're prepared to pass laws to obtain the price hikes. The negotiations took place in Iran's capital, Tehran, now a bustling modern city thanks largely to oil. The oil companies team is led by Lord Strath-Almond of British Petroleum. He talks for all the oil companies. The oil states have two strong cards. It's a seller's market for oil thanks to a heavy demand and the closure of the Suez Canal. ماجرای قرارداد تهران ربط داشت به اوج قدرت ایران و اوج قدرت محمد رضا شاه هم در صحنه داخلی ایران و هم در صحنه بین‌الملل. هر چقدر ایران قدرتش بیشتر میشد، هر چقدر از نظر اقتصادی رونق‌تر میشد، خب سعی میکرد کنترل نفتش رو بیشتر دست خودش بگیره و بیشتر فشار بیاره به این شرکت‌های کنسورسیوم. اینم باید در نظر داشته باشیم که شاه یک عجله‌ای داشت برای به وجود آوردن تجدد در ایران. شاه یک عجله‌ای داشت برای ساختن یک اقتصاد مدرن در ایران و خب برای این کار لازم داشت درآمد ایران بیشتر بشه و خب این کار رو نمیتونست بکنه برای خاطری که کنسورسیوم کنترل میکرد هم قیمت نفت و به اون صورت درآمد نفت ایران رو. خلاصه خیلی حیاتی بودش که این کنترل از دست کنسورسیوم بگیره و فشار بیاره که هم صادرات نفت ایران بیشتر باشه و هم قیمت نفت بالاتر بره و خب فشار از اینجا می آمد. اینم باید در نظر داشته باشیم که کشورهای مختلفی که در اوپک بودن همه در یه شرایط نبودن. مثلا بعضی از این کشورها جمعیت خیلی کوچیکی داشتن با درآمد خیلی فوق‌العاده نفت. مثل ایران نبود که یک جمعیت بزرگی داشت که واقعا وابسته بود به اون صادرات نفتی که به نیازهای این مردم برسه. خلاصه واسه خاطر همینم بودش که شاه شاید بیشتر از رهبرای دیگه تو اوپک فشار می آورد برای
رشد قیمت نفت و رشد صادرات ایران و در حقیقت کنترل صنعت نفت به دست کشورهای تولید کننده. این ایران، عراق، تا یه حدی الجزایر، ونزوئلا، این کشورهایی که جمعیت نسبتاً بزرگتری داشتن بیشتر فشار می آوردن سر این موضوع و خب شاه یه نقش خیلی مهم رهبری بازی میکرد در این جریان. ایران خب یکی از بنیانگذارهای اوپک بود، دست تو دست با ونزوئلا و چند تا کشور دیگه. ریشه مطلبم برمیگشت به همین نارضایتی که ایران داشت از اون شرایط قرارداد کنسورسیوم سال 1954 و اون نارضایتی داشتن از اینکه کنسورسیوم قبول نمی‌کرد که قیمت نفت رو ببره بالا، همزمان با اینکه قیمت تمام واردات دیگری که ایران از دنیا میکرد داشت میرفت بالا. از یه طرف مخارج ایران بیشتر میشد ولی خب درآمد ایران بالا نمیرفت و خب این یه مشکل بزرگی بود واسه دولت ایران. ریشه مطلب از اینجا بود. نقش اساسی شاه هم خب از اون پایان دهه 60 شروع میشه، همون دورانی که شاه در حقیقت اعلام یه سیاست مستقل ملی میکنه و سعی میکنه نفوذ ایران رو برسونه هم در منطقه خاورمیانه هم در خلیج فارس و اصلا کلا در صحنه جهانی. خب طبیعتاً حیاتی ترین و مهمترین موضوع بین‌المللی برای ایران موضوع نفت بود که در حقیقت شاهرگ اقتصاد ایران بودش و خب از همون پایان دهه 60 واقعاً شاه در اوپک یه نقش خیلی مهمی بازی میکنه. این خیلی مهم بودش برای خاطری که این موضوع نفت یه اجازه میداد به شاه که همچین نقشی رو بازی کنه. کنسورسیوم هدف اصلیش این بودش که نفت رو خیلی ارزون بخره از کشورهای تولید کننده و از این نفت خام رو از این کشور رو بخره، در پالایشگاه خودش پالایش بده و با قیمت مناسب بفروشه به بازارهای بین‌الملل. همیشه یه ترسی بودش که اگر قیمت نفت زیاد بره بالا، خب کشورهای وارد کننده دیگه سعی میکنن واردات نفتشون رو کم کنن و بپردازن به سوخت دیگری، مخصوصا از تولید داخلی کشور خودشون. و خب اینم باید در نظر داشته باشیم که اصلا کلاً بازار نفت خیلی فرق میکرد در دهه 50 تا در دهه 70. در دهه 50 نفتی که تو بازار بین الملل وجود داشت خیلی زیاد بود، تولید نفت خیلی زیاد بود و قیمت خیلی پایین. ولی خب به مرور زمان وقتی که اقتصادهای اروپا رشد کردن، اقتصاد آمریکا بعد از جنگ رشد میکرد، خب نیاز به نفت بیشتر شده بود. خیلی این در حقیقت افزایش این نیاز فشار می آورد که قیمت نفت بره بالا. ولی خب هر چقدر قیمت نفت میرفت بالا، خب تورم به وجود می آورد در اقتصادهای اروپا و آمریکا و ژاپن و کشورهای دیگه و خب میخواستن این نفت رو به قیمت پایین بخرن که تورم به وجود نیاد توی اقتصاد خودشون و اون نفت خام رو استفاده کنن برای صنعت‌های خودشون، برای تولید اقتصادی خودشون و بعداً همون جنسایی که خودشون تولید میکردن با قیمت بالا بفروشن به کشورهای دنیای سوم، من جمله کشورهای تولید کننده نفت. کشورهای غربی اصلا راضی نبودن از این نقشی که شاه بازی میکرد تو اوپک و چیزی که از همه چی بیشتر اونها رو ناراحت و نگران میکرد اینه که شاه تونسته بود تا یه حدی کشورهایی که از نظر سیاسی خیلی متفاوتن، حتی دشمنی با هم دیگه دارن، اینا رو متحد کنن سر این موضوع نفت. مثلا شما تصور کنین که یه کشورهای مثل عراق، عربستان سعودی، الجزایر، لیبی و ایران که از نظر سیاسی کاملا با هم متفاوتن، یکیشون طرفدار آمریکاست، یکی طرفدار شوروی، یکی عرب، یکی ایرانی، یکی سلطنتی، یکی انقلابی، خب اینا سر موضوع قیمت نفت یه منافع مشترکی داشتن
که مقابل این شرکت‌های نفتی بایستن و کنترل قیمت نفت رو به دست خودشون بگیرن و خب این یه نگرانی به وجود آورده بود در کشورهای غربی، مخصوصا در اروپا و در آمریکا، که اگر ایران و کلاً این کشورهای خلیج فارس بتونن یه همچین کنترلی رو به دست بگیرن، در حقیقت گلوی اقتصاد غرب رو در دستشون دارن و میتونن از این موضوع استفاده کنن که فشار سیاسی بیارن روی غرب سر خیلی موضوع دیگه. رشد اقتصادی سالانه کشور ایران که سالهاست به شاه این لقب عقاب اوپک رو خبرنگارهای غربی داده بودن برای خاطری که شاه یکی از رهبرای اوپک بودش که خیلی فشار می آورد برای افزایش قیمت و خب کشورهای دیگه به این صورت عمل نمی‌کردن. مثلا عربستان سعودی که نسبتاً جمعیت کوچکتری از ایران داشت و صادرات خیلی بزرگ نفتی داشت، نمیخواست که قیمت به سرعت بره بالا، ترجیح میداد قیمت نسبتاً پایین بمونه و خریدارهاش راضی بمونن و آرام آرام قیمت به مدت دراز مدت مثلا بره بالا. ولی خب اون فشاری که رو دولت ایران بود از نظر نیازهای یه جمعیت بزرگ خب در عربستان سعودی وجود نداشت. باز خاطر این بود که یه تصوری بود که و این واقعیت هم بود که شاه در یه جورایی عقاب بود از نظر قیمت نفت. در پالایشگاه کرمانشاه 6 واحد پالایش و تصفیه و 3 مولد برق و مخازن بارگیری جدید نصب گردیده است. فرآورده‌های پالایشگاه جدید کرمانشاه عبارتند از گاز مایع، بنزین معمولی، بنزین سوپر، سوخت جت، نفت سفید، نفت گاز و نفت کوره. ظرفیت پالایشگاه کرمانشاه تا سال 1358 قرارداد کنسورسیوم 1954 یک قرارداد 25 ساله بود که قرار بود پس در سال 1979 تمدید بشه. در وسط دهه 70 خب میرسیم به دوران اوج قدرت محمد رضا شاه. We can say very firmly and with absolute certainty that Iran will not only become an industrial nation, but in my assessment, in 12 years' time, enter what we say the era of the great civilization. در نظر داشته باشین که این همون دورانیه که جشن‌های 2500 ساله در تخت جمشید برگزار شد. نیکسون در سال 72 به تهران آمد. ایران لشکر فرستاده بود به عمان برای دفاع از سلطان قابوس. خلاصه همزمان با تمام این ماجراهای سیاسی خب طبیعتاً شاه تصمیم گرفته بود که این موقعیتیه که فشار بیاره روی کنسورسیوم برای اصلاحات در این قرارداد به نفع ایران و اخطاری که داد به شرکت‌های نفتی در سال 1972 این بودش که اگر اینا حاضر نیستن که اصلا کلاً این قرارداد رو اصلاح کنن و دوباره وارد مذاکرات بشن با ایران دیگه اصلا در سال 79 این قرارداد رو تمدید نمی‌کنه و کلاً صادرات نفت خودش رو در دست خودش میگیره. و اما گفتن به آتیه فکر می‌کنیم. ملت ایران را در جریان وقایعی که برای ما اهمیت دارد باید بگذارم. مدت هاست ما در موضوع نفت با شرکت‌های عامل، یعنی کنسورسیوم نفتی که در ایران کار می‌کند، مشغول مذاکره بوده. مذاکرات نه قطع شده است و نه به جایی رسیده است. این است که امروز بدون ورود در جزئیات خطوط کلی آن را باید برای شما بگویم. موقعی که در 1954 ما قرارداد نفتی را امضا کرده ایم که شاید در اون روز بیشتر از اون هم نمیتوانستیم به دست بیاوریم، یکی از مواد قرارداد این بود که شرکت‌های عامل منافع ایران را به بهترین وجهی حفظ خواهند کرد.
ما دلایلی داریم که این کار نشده است. در قرارداد 54 3 دوره تمدید 5 ساله در نظر گرفته بودند که ضمناً شرط شده بود که منافع ایران حفظ بشود. ما دلایل کافی داریم که مطابق حتی همین قرارداد 54 قرارداد نفت خود را با کنسورسیوم در سال 79 دیگر به هیچ وجه تمدید نکنیم. با وجود اینکه از نظر قانونی نفت ایران ملی شده بود، واقعیت این بودش که طبق قرارداد کنسورسیومی که امضا شده بود بعد از جریان 28 مرداد، تولید و پالایش و فروش نفت ایران در حقیقت کلاً در دست این کنسورسیوم شرکت‌های نفتی آمریکا، انگلیس و فرانسه بود و اگر در نظر داشته باشید که دولت ایران مخصوصا در اون زمان دهه 50 واقعا وابسته بود به درآمد نفت برای تمام اهدافی که دولت داشت، از نظر اصلاحات ارضی، از نظر ساخت صنایع در ایران، از نظر خریدار سلاح، از هر جانب که به موضوع نگاه بکنی، خب ایران کاملا نیاز داشت که بتونه کنترل کنه صادرات نفت خودشو و قیمت نفت خودشو. و خب واقعا تا دهه 70 نتونست این کارو بکنه. تقریبا 20 سال طول کشید تا ایران به موقعیتی رسید که تونست فشار بیاره روی کنسورسیوم و روی شرکت‌های نفتی که در حقیقت این قرارداد اصلاح بشه و شرکت نفت ایران کنترل کلی صنعت نفت رو به عهده خودش بگیره. راهی که برای ما میماند 2 تاست. چون مردمانی هستیم که به امضای خودمون پابند هستیم، میگوییم یک امکان این است که تا 1979 یعنی 6 سال دیگر کمپانی های موجود به کارشون ادامه بدهند، به شرطی که درآمد هر بشکه نفتی که به ما میرسد از درآمد ممالک هم حوزه ما کمتر نباشد، به شرطی که قدرت صادراتی ایران به 8 میلیون بشکه در روز برسد و اگر فاصله‌ای که حالا تا اون رقم هست پر نشود، خود ما خواهیم کرد و خود ما میدانیم با اون نفت اضافی چه بکنیم. در 1979 قرارداد خاتمه پیدا خواهد کرد و شرکت‌های فعلی در اون ردیف بلندی که بعد خواهد ایستاد و مشتری نفت ایران خواهد بود، بدون هیچ مزایایی مثل دیگری باید بیان صف بکشند. و خب واقعا هیچ چاره‌ای نداشتن این شرکت‌های نفتی جز این که به یه توافقی با شاه برسونن، برای خاطری که خب کلاً در صحنه بین‌المللی روابط شرکت‌های نفتی با تولید کننده‌های نفت عوض شده بود. به مرور زمان قدرت به دست این کشورهای تولید کننده رسیده بود. سال به سال قیمت نفت داشت میرفت بالا، سال به سال سهم سود نفت که این شرکت‌ها می‌گرفتن بیشتر داشت میشد و خب از اون طرف هم دولت آمریکا، دولت آقای نیکسون به اون صورتی که شاید رئیس جمهورهای قبلی از شرکت‌های نفتی حمایت می‌کردن حمایت نمی‌کرد. همکاری بیشتری با ایران و شاه داشت. و خب در این شرایط شرکت‌های نفتی هیچ واقعا راه دیگه‌ای نداشتن جز این که قبول کنن که وارد مذاکرات بشن با ایران. More storage tanks are being built on Karg to cope with the increased flow of oil.
total capacity is already 15 million barrels, and each new tank will take another million. In August, the Shah signed a new agreement with the oil companies consortium, in which BP holds a 40% stake. During the next 20 years, the consortium will be guaranteed at least 29,000 million barrels of oil. It's a bargain the West is relying on the Shah to keep. Over the next few years, the crude oil available to the consortium will rise to around 6 million barrels a day and remain at that level until around 1984. Only then will it begin slowly to decline. By then, the Shah hopes to be making much more money out of natural gas, of which Iran probably has greater reserves than any country except Russia. The man who negotiated the new oil agreement with the consortium members is Dr. Reza Fallah. خب رضای فلاح یکی از کارشناسای اصلی موضوع نفت بود در ایران، یکی از اون محدود تعداد مدیران ایرانی بود که در شرکت نفت ایران و انگلیس استخدام شده بود. تحصیلات کرده بود در انگلیس در رشته پتروشیمی در دانشگاه برمینگهم و خب یکی از مهمترین کارشناسای موضوع نفت بود در ایران و در دهه 70 رسیده بود به سمت معاون رئیس شرکت ملی نفت ایران زیر نظر آقای منوچهر اقبال. ولی در واقعیت کسی که شاه بهش خیلی اطمینان داشت و این مسئولیت رو بهش میداد برای مذاکرات با کنسورسیوم، مخصوصا سر قرارداد 1973، آقای فلاح بودش. ایشون کاملا مورد اطمینان محمد رضا شاه بود و ایشون هم مورد احترام شرکت‌های نفتی خارجی و اصلا کلاً در صحنه نفت بین‌المللی یک فرد شناخته شده و محترمی بود. Increasingly, the Arab oil-producing countries talk about cutting back their oil production, or at least not increasing it for political reasons. Yet Iran's determined to push production from 5.5 million barrels a day to 8 million barrels. Doesn't this inevitably mean there's going to be a clash between you and the Arabs? No, I don't think so, because we have a pre-arranged program. At the moment, we've arranged to increase the capacity of production to the level of 8 million barrels a day by October 1976. And once we've done that, I think we should stick to it. And we should produce as much. And after we have taken enough for internal consumption and what we require for our own export, the rest of it will be offered to the consortium members. Of course, if the consortium members do not select or elect to buy it, we shall then sell the rest to anybody whom we wish at any price which we think is suitable. I see you're now talking to your opposite numbers in Saudi Arabia. Aren't the Arabs putting pressure on you to keep your oil production down? I don't think they are, because they know that we have our regular program and we are not utilizing oil as a weapon, as a political weapon. We have never used it. موضوع اصلی مذاکرات این بودش که نقش شرکت ملی نفت ایران چی خواهد بود در تولید کردن نفت و صادر کردن نفت. در حقیقت اون نقشی که کنسورسیوم تا حال بازی کرده بود رو ایران میخواست به دست خودش بگیره و شرکت‌های نفتی تبدیل بشن از شرکت‌هایی که نفت ایران رو تولید میکنن به صرفاً شرکت‌هایی که نفت ایران رو میخرن. در حقیقت از تولید کننده به خریدار و این خب یک قدم خیلی بزرگی بود، برای خاطری که اگر ایران کنترل کامل تولید نفت رو بتونه به دست خودش بگیره، خب میتونه معیارهای تولید رو کنترل کنه و از اون راه قیمت نفت رو کنترل کنه. هر وقتی که میخواد قیمت نفت رو ببره بالا، تولید رو کم کنه، هر وقتی که میخواد قیمت نفت رو بیاره پایین، تولید رو بیشتر بکنه. شنوندگان ما هم اکنون صدای شما رو مستقیما میشنون. اگر ممکن هست یک مرتبه رو بفرمایید چه پیروزی ما به دست آوردیم در اوپک. از من همونطور که در کنفرانس مطبوعاتی شاهنشاه امروز صحبتاً استماع فرمودید، پس از بررسی لازم قیمت نفت قیمت اعلام شدهش و به همین صورت هم شد. نتیجه قرارداد 1973 این بودش که در حقیقت شرکت نفت ایران مسئولیت تولید نفت رو داشت و یه قراردادی داشت با این
شرکت‌های آمریکایی و اروپایی که اونها در حقیقت یه خریدار خاصی باشن برای نفت ایران. هنوز به اون صورت نبودش که ایران نفتش رو آزاد در بازار بین‌الملل بفروشه، فقط به این چند تا شرکت میفروخت، ولی حداقل اون قیمتی که میفروخت خودش تعیین میکرد و این خب یه قدم خیلی بزرگی بودش. معلوم بودش که این در حقیقت پایان خط نیست، این مسئله به اینجا به پایان نمیرسه. این در حقیقت یه قدمی بود به سمت یه هدفی که همیشه ایرانی‌ها داشتن که کلاً ملی شدن نفت. در حقیقت در دوران دکتر مصدق نفت از نظر قانونی ملی شده بود. در سال 1973 نفت از نظر عملی ملی شد. بعد از تقریباً 20 سال ایران تونست اون آرزوها و اون اهدافی که در نهضت ملی شدن نفت به موفقیت نرسیده بود برای خاطر مخالفت دولت انگلیس و آمریکا، یه 20 سال بعد به مرور زمان که شرایط خاورمیانه و شرایط جهانی عوض شده بود، تونست به اون هدفش برسه در رابطش با این شرکت‌های نفتی اروپا و آمریکا. خب این جریان قرارداد سال 1973 یه موفقیت خیلی بزرگی بود برای هم خود شخص شاه و دولت هویدا. خیلی مهم بود که از نظر تبلیغاتی و از نظر در جریان گذاشتن مردم یه سری اقدامات بشه و خب یه جلساتی برگزار شد بین نماینده های دولت من جمله خود آقای هویدا و مسئولین شرکت ملی نفت من جمله خود آقای فلاح برای اینکه چجوری جزئیات یه قرارداد بسیار تکنیکال و یه قراردادی که ریزه‌کاریاش خیلی مهمه چجوری بتونن این رو به افکار عمومی ایران وارد کنن و مردم رو آشنا کنن با در حقیقت کلیات این قرارداد که واقعا مردم هوشیار باشن که چه قدم مهمی ایران برداشته بود در رابطش با کشورهای اروپایی و غربی و چقدر موقعیت عوض شده بود از سال 1954 که اون قرارداد کنسورسیوم در حقیقت در اصل امضا شده بود. از خود پالایشگاه آبادان 55% تفاوت بین بهای اعلام شده محصولات رو که میفروشن شرکت‌های بازرگانی و این هزینه‌هایی رو که متحمل میشه این درآمدی است که ناظر میشه بر وزارت دارایی به عنوان مالیات. یکی ارزش نفت خام بر اساس بهای اعلان شده که همین ترتیبی که عرض کردم، منتها در گذشته این بهای اعلان شده رو بر اساس بهای اعلان شده آبادان فرض می‌کردن، ولی ما آبادان رو از سایه آوردیم به شهر و 4.5 سنت از بهای اعلان شدهش به عنوان هزینه انتقال کم کردیم، در صورتی که این اختلاف در حال حاضر 6.9 سنته. یعنی هر بشکه 2.4 سنت اینجا به نفع ماست. به نفع ماست که اینجا حساب میکنیم و از اونها میگیریم. یکی هم اجرت پالایشی است که ما از اونها میگیریم، اینا هزینهشون رو تشکیل میده. این هزینه رو از بهای اعلان شده کم بکنن 55% رو میگیرن. این درآمدیه که ما از پالایشگاه داریم. در احتساب این رقم تعدیلی ما 2 ستون داریم. یه ستونی هست که به نفع ماست و ستونی است که ما دریافت میکنیم، باید دریافت کنیم از شرکت‌های عضو کنسورسیوم. یه ستونی است که ما باید به اونها پرداخت کنیم. ستون دریافتی ما اینه که ما خودمون رو فرض بکنیم یکی از کشورهایی هستیم که اون این مشارکت رو قبول کرده باشه. اگه قبول بکنیم بنابراین سهمیه فرضی مشارکت ما در 5 سال اول میشه 25%، بعد 30، 35، 40، 45، 51%. ما از این نفت 25%ش رو حق داریم که برداریم، ولی اونهایی که این مشارکت رو قبول کردن این نفت رو یه مقدارش رو به یه قیمت‌های مشخص و معینی که بعداً می‌بینید باز میفروشن به شرکت‌های مربوطه که قیمت‌ها اونها مشخص است. که این نفت رو بنده به چند گروه تقسیم کردم، 4 گروهه.
از این 25% نفتی رو که عایدشون میشه 18.75% رو به عنوان نفت گروه اول یا بریجینگ، 3.75% به عنوان نفت گروه دوم یا فیزینگ و 2.5% میمونه برای خودشون که آزادانه بفروشن. البته از این 2.5% سهم مصرف داخلی ازش کم میشه، اون چیزیه که باقی میمونه براش که بفروشه. ولی نفت گروه چهارم اون نفتیه که ما در عوضی که این مقدار رو تحویل بگیریم اصلا این مقدار رو تحویل میگیریم. یعنی اینجا 61,000 بشکه در روز به ما میرسه که ببریم و به قیمت روز بفروشیم و اون در حدود $2.70 اضافهش رو برداریم، در عوض ما 200,000 میگیریم. این چیزی است که ما یه اختلاف کوچکی رو باید بدیم. یعنی البته ما تمام این مارژ رو نمیدیم ولی یه کمیش رو میدیم که بعداً آقایون میدیم. آقای مهندسی، این در صورت مشارکت اول فرموده که اگر ما مشارکت میکردیم عرض کردم ما مزایای مالی که در این قرارداد میگیریم حداقل نظیر مشارکت، یعنی این حداقل است که ما اینجا میگیریم. صحیح. از لحاظ مزایای مالی ما هم تراز اونم به همون نظر، از لحاظ مالی ما مزایایی که عاید اون میشه همین هاست. ولی یه رقمی هم که اینطور جالبه به آقایون نشون بدم و اون اینه که ما در اثر این قرارداد جدید برای این 285 روز بنده یه حساب خیلی دقیق نیست ولی تا حدود 80-85% آقایون میتونن بهش اعتماد بفرمان و اون اینه که این رقم تعدیلی ما همونطور که ملاحظه فرمودید 37 میلیون دلار شد. یه نفت خامی هم عرض کردم که 200,000 بشکه در روز ما میگیریم به یه قیمت 230 بعد میفروشیم به $2.70-80، اینم 45 میلیون دلار اضافه. یه اضافه درآمد چون این قرارداد بله چه اضافه مال نفت چیزی که 12.5% که نفت در اختیار ایران بود که نه خیر نه اون سابق داشتیم. منظور ما 200,000 بشکه در روز نفت میگیریم که خودمون به بازار میفروشیم. نفت رو میگیریم به بازار میفروشیم، 45 میلیون دلار اضافه درآمد اینه از این منبع. یعنی نفت 2.35 اینجا هست. اگه اون ماده رو مطالعه کنیم سال اول 200 450 این رو ما میگیریم. یه اضافه درآمدی از اونجا ناظر بر ما میشه که 45 میلیون دلار. یعنی توضیح بدم این نفتی که اگه اون میفروخت نفتی داشت، حالا اون نفتش به حساب شرکت شده میشه. هم داشت ما یه مقدار نفت به قراردادی که الان لغو شده در اختیار دولت ایران هست. خودمون ورگیده که اون همینه دیگه. چطور وقت اینجا نه همش این نیست. مقدارش که میفروشن فرق نمیکنه، در اختیار دولت ایران بود دیگه. چه فهم 45 میلیون دلار اختلاف بشه. موضوع نفت و هر قراردادی از نظر نفت یه موضوع خیلی حساس سیاسی هست در ایران. همیشه بوده و همیشه خواهد بود. برای خاطری که موضوع اصلی استقلال ایران، استقلال اقتصادی ایران، کنترل صنعت نفت ایرانه. واسه خاطر اینه که هر وقتی هر دولت ایران وارد همچین مذاکراتی میشه، این فوری تبدیل میشه به یه موضوع حاد سیاسی و خب در دوران محمد رضا شاه هم همین صورت بود و خیلی مهم بود برای شاه و برای نخست وزیرش هویدا که این موضوع به یه ترتیبی به مردم ابلاغ بشه که ایران در حقیقت کوتاه نیامده در مقابل این شرکت‌های نفتی. واسه خاطر همین هم بود که خیلی مهم بودش که مردم هوشیار باشن از تمام ریزه‌کاری‌های این مذاکرات و این قرارداد و در جریان باشن که ایران در مقابل این شرکت‌های نفتی چه پیروزی‌هایی به دست داره میاره. اینم خب خیلی مهم بود از نظر کلی برای شاه که به مردم نشون بده که اون طرفدار منافع ملی ایران هست، برعکس اون حرفی که خیلی از مخالفینش میزدن که شاه در حقیقت نوکر خارجی هست یا یک عامل سیاست آمریکاست در ایران. این خیلی مهم بود که نشون بدن به افکار عمومی ایران که نه، همچین چیزی نیست. دولت ایران داره مبارزه میکنه برای حقوق اقتصادی ایران در مقابل شرکت‌های نفتی. من فکر میکنم ما پیشنهاد میکنم کلمه خرید از اینجا حذف بشود و بعد از شرکت‌ها کلمه خریدار اضافه بشود و ماده واحده به این صورت در بیاد. به دولت اجازه داده میشود قرارداد مربوط به فروش نفت را
که بین دولت ایران و شرکت ملی نفت ایران از یک طرف و شرکت‌های خریدار خارجی نامبرده در قرارداد مزبور از طرف دیگر منعقد و امضاش هست به موقع اجرا بکنه. یک مورد این قراردادی که چون وارد جزئیاتش نشدیم و شاید یکی از موارد این قرارداد که خیلی به طرف جلو رفتیم این هست که اگر ما در حدودی و تحت شرایطی نفتی رو به کنسورسیوم عرضه کردیم و او طالب خریدش نشد، اون وقت اون نفت رو ما به هر کس و هر کجا بخوایم میتونیم بفروشیم. بنده تصور میکنم که برداشتن خرید از این مانعی نداره، مشروط بر این که دقت بکنیم یه دفعه مبادا تفاهم این بشه که تمام فروش‌های ما به کنسورسیوم، با حالی که اینجور نیست. در این قرارداد تمام فروش‌های ما به کنسورسیوم مجبور نیست که باشه. و همین مورد اختلاف است که این معامله هست در کشور من بشه اشاره کردم. خریدش اینجا زنزاره نه ایفهم. جناب آقای وزیر دارایی، از کنم همونی که جناب کلام توضیح دادن، به نظر من این کلمه خرید ولی آقایون اصرار دارن که خرید برداشته بشه مانعی نداره، چون واقعا هر فروش که جناب اشاره کردن با خرید تو هم خواهد. این مطلبی هم که جناب فلاح اشاره کردن که صحیحه، در طول قرارداد هم مراجعه خواهید فرمود. این هم باید یه راه حل دیگه‌ای براش پیدا کنیم. چون بودن خرید در اینجا باز اون مشکلی که ایشون اشاره کردن به نظر من رفع نمی‌کنه. چون ما نوشتیم فروش و خرید بین دولت و شرکت و طرف‌های دوم قرارداد. نه اسم چون اسم طرف‌های دوم قرارداد اومده، باز این اون مشکل پیش اومده. اگه بخوایم اون رو حلش کنیم باید واقعا شاید برداریم. چون فرمودن به نظر من خرید اشکالی نداره، ولی اون مطلب دوم رو اگه اون اشکالی داشته باشه باید یه جور دیگه عبارت رو تصحیح بکنیم، عبارت ماده واحده رو که اون معنا رو هم در بر بگیره. در آخر خط میشه قربان اضافه. وگرنه الان این که نوشته شده به دولت اجازه داده میشه قرارداد مربوط به فروش خرید نفت را بین دولت ایران و شرکت ملی ایران از یک طرف و شرکت‌های خارجی نام برده در قرارداد از طرف دیگر باز بین این دو تا، یعنی چه خرید بذاریم چه نذاریم، اون مطلبی که شما گفتین و کاملا صحیح است با این حل نمیشه. بنابراین اینجا خرید رو هم که اشاره کردن، خرید اگه آقایون نظر اکثریت اینه که خرید حذف بشه، خرید با حذف بکنه، خرید نمیشه. چون ولی اون مطلبی که فرمودن اون اگر مشکل باشه مثلا یه جور نمیشه طبق مفاد این قرار. بله لغو قراردادم در اینجا کاملا صراحت دارد که به کی؟ به دولت یه امری اجازه داده میشه. چه امری؟ اون امر عبارت از قراردادی را امضا کند. کدام قرارداد؟ قراردادی که بین دولت ایران و شرکت نفت از یک طرف به عنوان فروشنده و طرفی در دوم قرارداد که خریدار هستند عبارت از شرکت‌های خارجی منعقد کنند. و اینجا کاملا مشخصه مربوط به فروش. اگر این فروش بذاریم می‌بینیم که شرکت ملی نفت ایران و دولت، خریدار عبارت از شرکت‌های خارج. حالا اگر میخواد کاملا این موضوع مشخص باشه، میشه همونطور که در بیشتر از قراردادهایی که ما نوشتیم و نش هست نمونه استانداردش به این صورت نوشته بشه که به دولت اجازه داده میشه قرارداد مربوط به فروش و خریدار نفت را که بین دولت ایران و شرکت ملی نفت ایران از یک طرف به عنوان فروشنده، اگر میخواد کاملا مشخص بکنید مجدد چی از فروشنده و شرکت‌های خارجی نامبرده قرارداد مذکور را که خریدار نامیده میشوند از طرف دیگر منعقد امضا کنند. در حالی که اگر این دو تا کلمه هم ننویسید مشخصه. جناب آقای وزیر دارایی، از کنم هم که بنده توضیح دادن جناب فلان توضیح دادن از نظر دولت هر دو متن هیچ فرقی نداره، چه بخواید خرید بذارید چه فروش بذارید. بنابراین ما تابع نظر اکثریت کمیسیون هستیم. اگه میل دارید فروش خرید به همین ترتیب باشه همینجور که جناب وزیر دارایی فرمودن، چون واقعا اون چیزی که در متن قرارداد حاکم بر روابط ما هست بنده هم تصور میکنم فرقی نمیکنه، نظر آقایون ملا کمره. منتها اگه خیلی موشکافی بکنیم، آیا اگه ما بنویسیم قرارداد فروش که از طرف ما هست و خرید رو که از طرف او هست برداریم، تعهدات او رو به حسب ظاهر لغوش کنیم، سستش کنیم. این که هر دوش باشه به نظر من هنوز اصلا توضیح جالبی میگن از کردن این قرارداد دو طرف داره، یعنی دو طرف زیرش نمیذاره. یکی میخواد که میفروشه، شما هم هر قراردادی که به خرید براتون بنویسن یکی مثلا خریدار خانه حسن، فروشنده خانه حسین. بنابراین چون قرارداد که ما تنها که زیرش امضا نکردیم دو طرف دارد، این فروش و خرید، فروش از طرف ایران است، خرید از طرف کنسورسیوم.
مطلب دوم در مورد این پیشنهادی که شد، من فکر میکنم که چون خود پیشنهاد در متن قرارداد هست ضرورتی نداره. این مثل این است که مجلس شورای ملی این قرارداد لغو کرده است، در صورتی که قرارداد 1333 به موجب این قراردادی که مورد موافقت طرف بوده لغو شده و بنابراین من بعد هم حقی دیگه قرارداد نخواهد داشت و اضافه کردن این فکر میکنم نیست ضرورت نداره. جناب آقای دکتر فلاح توضیح مفصلی در این باره فرمودن. باید اگر لازم باشه توضیح خواهم فرمود. در خود این جدول هم تجدید تعطیلش هست، چون آقای صاحبی نوبت گرفتن ایشون صحبتشون بفرمایید، بعد لازم شد جناب آقای دکتر فکر فلاح میکنم که توضیحاتی که آقای مهندسی دادن جناب دکتر فلاح نشون داد به طور کلی که از نظر کلی درآمد سال 1973 چه مبلغ هست که در این صفحه‌ای که مال وزارت کشور چاپ کرده و توضیحاتی که ایشون داد کاملا منعکس بود. در اینجا بالاخره متوجه یعنی نوشته شده که 120 میلیون دلار اضافه درآمد تبدیلی است که اضافه درآمد به هر سنت به هر بشکه میشه 8 تا 7 سنت. یعنی فعلا با تصویب این قرارداد درآمد که به خزانه دولت میره هر بشکه 8 تا 7 سنت. همونجوری که جناب دکتر توجه دادن این مطلب اساسیش این است که ما میریم به میزان درآمد زیادتر، چون یک مقداری از این درآمدها رو هر سال کم میکنن، جز هزینه میارن، یعنی به حساب کنسرسیوم با اون شرکت‌ها پرداخت میشه. طبعا هم مسئله خیلی جالبی زدن نشون. یه خانه بنده گرفتم یه مبلغی از پول بانک قرض گرفتم، هر سال که اون مبلغی بدم روزی میرسد که این خانه تماما متعلق به منه و طبعا درآمدش زیاده. اگه حالا 4000 تومان اجاره بدم 2000 تومانش بدم به بانک، قسط بانک بدم، وقتی قسط بانک تموم شد اتوماتیک این 4000 تومان درآمد من هست. و من فکر میکنم که حالا ممکنه دوباره توضیح بدم ولی فکر میکنم با البته من سوال کردم لابد داده شد این کاملا روشن است. هستم که در این مورد این گرافیک هایی که ما کشیدیم یه گرافیک اون موضوع عایدات هم توش بود واقعا، که مثلا فرض کنید که اگر ما 10 سال دیگه میرسیم به 1000 میلیون دلار یا 1500 میلیون دلار، آیا چه پولی در بانک هر سال بذاریم که اون عایدات اون سال به اون بده؟ حسابش مشکل نیست. واقعا این شیفرای گنده میشه. و بعد حتی یادمه که یک گرافیکی کشیدیم که تجمعی عایدات هم توش بود، ولی حقیقتش اینه که تصمیم گرفتیم او رو علنیش نکنیم به دلیل اینکه مجهولاتش به قدر زیاد بود راجع به اینکه عایدات نفت و قیمت نفت چه جور بالا برود و فکر کردیم اونچه که از به طور غیر نیمه رسمی از طرف شرکت بیرون میاد این یک کمی بایستی بیشتر مطابق انصاف و حقیقت و پیشبینی‌های واقع بینانه باشه. یعنی که اون یکیش رو نذاشتیم. من یادم شیفراش به قدری زیاد شد از لحاظ پول و اینا که هر دومون کنارش گذاشتیم. آقای مهندسی زدیم. مالوصف غیر ممکن نیست که چیزی تهیه بشه که ما با چند تا حد که اگر نفتا اینجور بالا برود، اگر قیمت‌ها اینجور بالا برود، اون وقت اون عایداتی که ناظر به ما خواهد شد از حالا تا 20 سال دیگه چی خواهد بود، مثلا یه همچین شیفری تهیه بکنیم. ولی قابل چاپ بودن شیفر مشکلی، برای اینکه حتما و انصافا آتیه رو 20 سال خیلی مشکلی کش نه. ما اونجا که پیش بینی کردیم در اونجا شیفرای عددی شد خیلی آسون بود روش بذاریم ولی نذاشتیم. اینکه نفت چی میشه، آیا کشفیاتی واقعا بشه مازاد بر اون کشفیاتی فعلا در اختیار بشر هست، چه روزی مجبور بشن اینا برن به انرژی‌های گرونتر، اینا حدس فقط میتونیم بزنیم ولی قابل پیشگویی به طوری که چاپ بکنی خود خطرناکه. البته برای پرزنتاسیون به آقایون بنده فکر می‌کنم که ضرری نداشته باشی که بگیم ولی چاپ نکنیم، برای اینکه چاپ کردنش خورده. ولی خدمتتون عرض می‌کنم که شیفرای فوق‌العاده بالایی هستش. لازمه آقای منصوری. بله. آقای دکتر فلاح توضیح دادن که پرداختی که از طرف شرکت‌های بازرگانی می‌شود به عنوان مالیات بر درآمد است. پس درآمد اونها وایس دیدید که چیست؟ درآمد اونها میگوید این ماده که اون چیزی است که در ماده 5 توضیح داده شده.
و علاوه بر اون درآمد قلم دیگری به عنوان درآمد اون شرکت ها تلقی نخواهد شد. یعنی درآمدشون در مورد نفت خام همون بهای در ماده 5 گفته شده که بر چه اساس درآمد اونها احتساب بند بشه. جی به ماده 5 گفته دیگه نرخ درآمد صورتی که فروش‌ها و دریافت‌های شرکت‌های بازرگانی با مقررات ماده 5 قرارداد منطبق باشد، بله، اگر با اون منطبق باشد درآمد مالیات دارد. اما اینجا نوشته از نظر مالیات بر درآمد ایران چنین تلقی خواهد شد که شرکت‌های مدعو از فروش‌های خود هیچ گونه درآمد دریافت. من خیال می‌کنم این به غیر از نفرمودید، خیال می‌کنم این فقط تطبیق بکنه با بند جیم ماده 5. بند جیم ماده 5 رو ببینید. نه موارد دیگه که درآمد داره. مواد دیگه جیمش یعنی میتونن نفت خام و فرآورده رو به هر قیمتی با یکدیگر معامله کنن. فقط گمان میکنم اون باشه. بنده خیال میکنم که بند ب را اگر ملاحظه بفرمایید، بند ب ماده 5 میگوید هر شرکت بازرگانی نفت خام و فرآورده ها را باید بر این اساس به فروش برساند. یعنی درآمدش عبارت از اون چیزی است که در این ماده توضیح داده شده. بعد در ماده 19 میگوید که اگر بر این اساس در دخل و خرجش را بر این اساس احتساب کرده باشه دیگر دیگری نگفت دیگر. گفت تلقی میشه که اصلا درآمد نداره. حالا بند جیم رو بخونید. شاید از فروش های خود هیچ گونه بند جیم ماده صفحه 16 یعنی مالیات ازش نگیره. این درآمد بند جیم ماده 5 رو میگوید شرکت های بازرگانی میتوانند فرآورده‌ها به هر قیمتی با یکدیگر معامله کنند و در این موارد فقط اون شرکت بازرگانی که عنوان خریدار داشته است مکلف خواهد بود. بند جیم اینا با هم معامله میکنند. بند جیم یعنی اگر یک شرکتی بعد از اینکه مالیاتش پرداخت نفتش رو شرکت دیگری فروخت مجددا مالیات ازش نه همه ماده به درآمد دارن. نیست که بند جیم باید اینجا باشه. حالا توی انگلیسیش نوشته باشه چون مربوط به همش نمیشه. چون بین خودشون معامله میشه. مالیات نمیگیرن که این فقط مرتبط مربوط به همون بند جیم باید در حال بخش جیم که جزو ماده هست در هر قسمت بالا در قسمت دال ذکر کرده از اینجاش میکنم عوارض از هیچ قبیل در ایران و اعضای کنسرسیوم و شرکت‌های بازرگانی و شرکت‌های وابسته آنها و مشتریان آنها یا به هیچ یک تا آخر سر بیایین مشمول هیچ گونه حقوق و مالیات یا پروانه و جواز یا تشریفات خاصی نخواهد. این در مورد صدور نفت. مال صدور نفت خامه معاف است از پرداخت مالیات صادرات. صدور نفت خام فرآورده ها مشمول هیچ گونه حقوق و مالیات یا پروانه و جواز تشریف. این ماده 134 173 مطلب روشنی اون هستیه اصلا وقتی میگیم ماده و آخریش نظر یعنی انگلیسیش درسته فارسیش باید بسید. انگلیسیش درسته؟ انگلیسیش درسته. پس شما باید فارسیش حساب کنید چون انگلیسیش رو بخونیم فارسیش. اینجا یه لغت فرقه داره. The trading companies shall not for Iranian tax purposes be deemed to have any further income or receipts from their sales provided the sales and receipts are in accordance with the provisions of Article 5. یعنی علاوه بر اون چیزی که در اونجا گفته باید به عنوان حداقل گروس رسیدشون باشه دیگه چیز دیگری بهشون تامین نکنه. حالا فارسی اون دیگر مثل اینکه ناظر بر همین فوروارد رو دیگر اینجا ترجمه کرد. ترجمه کرده دیگه. هیچگونه درآمد از نظر مالیات بر درآمد ایران چنین تلقی خواهد شد که شرکت‌های مزبور از فروش‌های خود هیچ گونه درآمد و دریافت دیگری ندارند. دیگری اگه نوشته یعنی دیگری یعنی فرد میشه. راجع به ماده 19 نظری راجع به این بالاخره چی شد؟ من اشتباه کردم؟ چون یه جوری نوشته که من متوجه نشدم. آقا یه ماده سالی جواب قرار شد مربوط به من. نه این آخری مال خود شد. مربوط به خودم رو بعد راجع به صدور توضیح دادن که این موضوع مربوط به صدوره و موقعی که صادر میشه دیگه مالیات تعلق نخواهد کرد. نظری نیست قربان.
ماده 19 تصویب شد. ماده 20 اعضای کنسرسیوم و شرکت‌های بازرگانی فقط به شرط رعایت مفاد جزء ب ماده 5 این قرارداد و همچنین شرکت‌های وابسته و خریداران هر یک از آنها آزادی کامل خواهند داشت که نفت خام خریداری شده به موجب این قرارداد و فرآورده‌های ساخته شده از آن را برای صدور و مصرف در خارج از ایران به هر کس و به هر قیمت که هر کدام از آنها شخصاً تصمیم بگیرد واگذار کنند و همچنین آزادی کامل خواهند داشت که درباره وسایل و شرایط حمل نفت خام و فرآورده‌های مزبور از ایران از جمله شرایط مربوط به بیمه تصمیم بگیرند. اون چیزی که برای ما اهمیت داره اینه که ما امروز صاحب چاهای نفت خودمون هستیم و میدونیم باهاش چه کار بکنیم، چه جور استخراجش بکنیم، چه مقدار استخراج بکنیم. بنابراین این قرارداد اگر فقط همین یکی رو به ما داده بود، بالاترین قراردادی است که تا به حال در مملکت ما به وجود آمده و ما رو بی‌نیاز میکنه از هر نوع آمار و ارقامی که شما بخواید بهمون بدید، یا حتی اگر همین اندازه که حق قضاوت در مملکت ما و با قانون ما انجام میشه فقط در این قرارداد بود، باز از نظر حق حکمیت باز این بالاترین چیزی بود که امکان داشت و شما ما داده بودید و از این قبیل چیزا در این قرارداد خیلی زیاد هست. من فقط این سوالی رو که می‌خواستم بکنم، این 120 میلیون دلاری رو که در نظر گرفتید برای 270 خورده روز، این با در نظر گرفتن شرایط مساوی است، یعنی یا بالا رفتن مقدار شرایط مساوی روی بشکه است، روی هر بشکه. بنده خدمتتون میگم که مثلا عربستان سعودی که مشارکت نکرده در ظرف این مدت منفی است، یعنی عایداتش نسبت به اون قراردادی که مشارکت درش نبود کمتره. صحیح. می‌دونید همون در شرایط مساوی هست دیگه. یعنی امسال عربستان سعودی فرض بفرمایید فلان مبلغ گیرش میومد اگه مشارکت نکرده بود، حالا که مشارکت کرده کمتر گیرش میاد، ولی ما در نتیجه این فعل انفعالاتی کردیم ستون منفی نداره. با توضیحاتی فرمودن ماده 6 اگر نظری نیست تصویب میشه. مبارک. ماده 7 فقط میخواستم استدعا بکنم برای اینکه هنوز فکر میکنم ابهامی هست از نظر ما بین گاز مایع طبیعی و گاز طبیعی مایع. سعی میکنم در مورد توضیح داده بشه که روشن بشیم از نظر تفاوتی که این داره. البته من یه چیزایی فرمودن، من میگم واقعا روشن بشه، چون احساس میکنم که هنوز اشتباه هست بین. بله. اون گاز مایع عبارت هست بیشتر از بوتان و پروپان و اون چیزی است که همه آقایون باش آشنایی دارن در خانه هاشون، در آشپزخانه هاشون. اون مطلب طوری است که مقدار و حجم و ارزشش قابل توجه واقعا نیست، ولی شما اگر یه وقتی دو گاز طبیعی رو صادر بکنید، چون یک مقداری از این گاز مایع درش هست، حتما باید خشکش بکنید. برای خشک کردن باید اون گازها رو ازش جدا کنید و اون گاز مایع. بنده خودم قربان سوالی داشتم در باره ردیف 3 بند جیم که میگه تعیین شرایط مالی و مالیاتی ناظر بر عمل آوردن گاز و شرایط مالیاتی ناظر بر فروش فراورده ها به طوری که این شرایط در مورد اعضای کنسرسیوم از جهت عمل آوردن گاز نامساعدتر از آنچه درباره اشخاص ثالث است ثالث اجرا می شود نباشد. البته این با توجه به قانون مالیاتی ایرانه، یعنی هیچ گونه تخفیفی از لحاظ مالیاتی داده نخواهد شد طبق قانون مالیاتی. بله. و چون به طوری که قبلا هم عرض شد این صنعت تازه است و محتملا از حالا تا 20 سال دیگه تغییرات و تحولات زیادی درش پیدا بشه، ما نخواستیم الان روشن بکنیم که منجزاً چه خواهد بود. این با وضع روز به طوری که در سایر جاها عوض بشود ما هم از اونها تبعیت خواهیم داشت، یا اگر ما عوض بکنیم اونها از ما تبعیت خواهند. ولی عرضه و تقاضا و بازار روز ملاک عمل خواهد. در واقع با تصویب همین قرارداد اون کارها رو ضمناً تصویب می‌کنید، یعنی خارج از نظارت و تصویب مجلس نیست. جناب مصدق قربان بنده در تکمیل این توضیح یه نکته رو عرض کنم که به طور مسلم، چون از الان بحث در یک قرارداد آینده‌ای که مبانیش هنوز معلوم نیست بر چه اساسی باشه واقعا کار مشکلی است. چه بسا شرکت نفت در آینده نوع قراردادی ببندد که در کادر اختیاراتی که به موجب قانون نفت و اساسنامه شرکت ملی نفت بهش داده شده
لازم باشد و این قانون لازم باشد که تقدیم مجلس بکن و چه بسا که خیر در کادر قانون نفت اساسنامه شرکت ملی نفت که فعلا مجراست یا اساسنامه‌ای که در آینده تصویب خواهید فرمود و به دست ما خواهید داد، در اونجا به موجب اون مقررات بتواند یه معاملاتی رو خودش انجام بدهد انجام میدهد. به هر حال مسلماً اگر قراردادی باشد که به نحوی از آنها ناشی از اعمال حاکمیت دولت باشد، این مسلماً با اجازه مجلسی، هم از این که یک اجازه مستقیم روی خود اون قرارداد صادر بشود و تقدیم مجلس بشود و یا اجازه‌ای که به موجب قوانین قبلی به طور کلی صادر شده است و به اختیار شرکت ملی نفت گذاشته شده. همین که آقای نظام صدری عنوان کردن برام کافی بود. می‌خواستم بگم در هر صورت ما الان با تصویب این قرارداد خود به خود داریم اینجا اون قرارداد رو هم که اگر یه روزی لازم باشه با این شرایط تصویب داریم میکنیم الان. اما من فکرم این حالا اینکه شما فرمودید مشکل رو حل کرد، فقط یه چیزی میخوام عرض بکنم ولو کانم با اینکه آقای سعید وزیری الان فرمودن که ما در ضمن به همین نکته که توجه داشتیم که ما الان داریم میگیم در صورتی که قراردادی اون باقیش نمی‌کنیم که وقت نگیریم قراردادی منعقد کنن ضمن سایر مسائل مطالب زیر ضمناً سایر مسائل مطالب زیر را نیز در بر بگیرد که 1 الف و 2 الی آخر آیه. بعد میخوام عرض کنم جناب اسفالله این قراردادی که الان شما به مجلس فرستادین این دیگه مادر و پدر و اصل و نسب تمام قراردادهایی است که در ایران پیدا خواهد شد. یعنی از این سری‌تر و از این سخت‌تر و از این محکم‌تر دیگه هیچ قراردادی شما در آینده نخواهیم بند. والا نفت یه منبع درآمد کشور ما بود که قبلا ملی نبود و در سال 1333 ملی شد، ولی توسط کنسوسیون 5 کشور ایران، آمریکا، هلند و فرانسه و انگلیس داره میشد که امسال از دست این کنسوسیون خارج شد و به دست خود ملت ایران و ملت ایران دارن اونو اداره میکنن و در تصفیه میکنن و ازش استفاده میکنن، شخصا این کار میکنن. البته به نفع مملکت ما هست چون چیز ما منافع ما به بالا و سرمایه‌گذاری در خارج در ایران بهتر چیز میشه دیگه. خارجی‌ها میتونن اینجا سرمایه‌گذاری بکنن. اصولا بقیه من بهتره، به نفع ما هست. شما کارتون چیه؟ کار ما پلاستیک سازیه. والا قبلا اینجوری بود که این یک کنسرسیومی بود، یه دست خارجی‌ها بودن، شرکتی تشکیل داده بودن که هر کدوم هر قد دلشون می‌خواست استخراج می‌کردن، برای خودشون استفاده می‌کردن و مرکزش هم در لندن بود که استفاده بیشتر به جیب خارجی‌ها میره. ولی الان ایرانی خودش با دست خودش هر قد میتونه، هر قد که احتیاج داره نفت استخراج میکنه و هر قد که احتیاج داره میتونه به کشورهای خارجی این نفت رو میفروشه. ولی قبلا به هیچ وجه نمیتونست استفاده که خودش دلش میخواد از نفت به حد اکثری که میخواست استفاده بکنه. والا برای استفاده مملکت و آسایش زندگی ما و بچه‌های آینده‌مون و اینا. از نظر نفت والا همه جور نفتی داره، چون که نفتی که ما داریم فروش میره و چیزایی از کشور خارج میخریم و واقعا کار خوبیه. این کاری بود که به هر حال باید میشد و قبلا هم یا از مدت‌ها پیش اصلا صحبتش بود که بشه و اختیارایی که کرده بودن به کنسرسیوم و اینها. در مورد آمادگی مردم جوونا برای اداره صنعت نفت نظرتون چیه؟ آمادگی جوانان برای اداره صنعت نفت این کاری که باید انجام بشه به هر جهت، این وظیفه دانشگاه هر مملکتی هر جایی، چون هیچ مملکتی به هر حال مردم، هیچ کسی دلسوزتر از مردم خود اون مملکت نمیتونن برای خودشون باشن. خب خیلی هیجان آور بود این موضوع، در کل صحنه بین‌الملل و صحنه داخلی ایران خیلی انعکاس کرد. در نظر داشته باشین که در دهه 70 نه فقط ایران بلکه خیلی از کشورهایی که قبلا زیر سلطه
امپراتوری‌های اروپایی زندگی می‌کردن، حالا به یه صورتی دست بالا رو گرفته بودن در مقابل این کشورها و خب این مورد خوشحالی و استقبال زیاد مردم در ایران و کشورهای دیگه دنیای سوم بود. در همون دورانی که این قرارداد سال 73 امضا شد، جنگ اسرائیل و اعراب پیش آمده بود و کشورهای تولید کننده نفت آمریکا را تحریم کرده بودند و خب اصلا کلاً یک موج ناسیونالیسم دنیای سوم رو گرفته بود در اون زمان و این استنباط بود بین خیلی از مردم در ایران که ایران و شاه یه نقش خیلی مهمی در رهبری این موج داشتن بازی می‌کردن و مقابل نارضایت آمریکا و انگلیس قرار گرفته بودن و خب این کاملا معلوم بود از عکس‌العمل مردم در مطبوعات یا در مجلس و اصلا معلوم بود از طرز لحن خود شاه در مصاحباتش که میکرد با مطبوعات آمریکایی و انگلیسی. Many people watching you tonight, watching you talking to us now, many people in Britain, some of them cold, some of them quite poor, will be asking themselves what it is that you and certainly some of your Arab counterparts, sheikhs and rulers and governments, have against them. Does it in any way serve your interests to make a British economy suffer? Why against? First of all, it's not British economy. If you want to say anything, it should be the world economy. And this is not against, we are just defending our chips. Because for such a long time, we have just been, exploited, I can say that. بدون شک این مصاحبه‌ای که شاه میداد به مطبوعات خارجی اونها رو ناراحت میکرد و تحریک میکرد. You work not enough. You try to get too much money for the little work that you are putting up. And this cannot continue. It can continue for a few months, maybe 1 or 2 years, but not forever. You're not going to help us not to go bankrupt if you put the price of oil in. I won't be a good friend of yours if I did help you being not aware of the seriousness of the situation. چرا اینجوری با اینا حرف میزد؟ من فکر میکنم برای خاطری که واقعا واسه شاه لذت داشت که بعد از این همه سال که این مخصوصا انگلیس ها ظلم کرده بودن به ایران و فشار آورده بودن به ایران که اون میتونست در حقیقت واسه اولین بار دست بالا رو بگیره و به اینها فشار بیاره و خیلی فکر میکنم از این موضوع لذت میبرد و فکر میکنم خیلی هم از ایرانی‌ها لذت میبردن از این که ببینن کشورشون در یه همچین وضعیت و موقعیتی قرار گرفته. ولی خب از بعضی نظرم کار عاقلانه‌ای نبود که این کشورهای اروپایی و آمریکایی رو به این صورت تحریک کردن. شاه در این مصاحبات واقعا به عنوان یه سیاستمدار رفتار نمی‌کرد، خیلی رک و علنی حرف خودش رو میزد، بعضی وقتا حرفای خیلی تند و خیلی حساس که یه کسی که مثلا شاید یه سیاستمدار تیپیکال به این صورت در مطبوعات هیچ وقت حرف نمیزد. Is it not the high price of oil, that noble petroleum the Shah likes to talk about, that is at the root of the world's economic chaos? Not true. Because according to the same statistics, the price of oil has been responsible in the United States for 0.5% of your inflation, and in the countries of Europe for 2%. You go up, we go up. You go down, we go down. But with the state of your economy and the present trend of things, I do not see it, especially that we noticed last year you had in Europe an average inflation of 14.5%, but you sold your goods to us at 35% more price. So you are not really losing by inflation. This is why I think that you are not really doing what you should to check inflation, because you are selling your goods at a greater price than your inflation. You and the Americans are feeding the world with your wheat, and all of a sudden your wheat that was sold for $60 a few years ago, you sold it for $245 last year.
or the year before? I have already answered to these questions by saying that nobody could dictate to us, and probably nobody could dictate to anybody else unless you are prepared to accept dictations. First of all, we have got to once again reassess the situation as why in December 1973 we have reached a certain price for oil. And we, as a moderator, as we always are, proposed $7 the barrel for light Arabian crude. Why $7? This was corresponding to any other source of energy which could replace oil in its simplified characteristics, that is, for purposes of heating or generating power. I'm not mentioning the 70,000 derivatives that you can derive from oil and gas. But if you just say no, the price of oil must come down because we have decided so, this is not possible. He then went to Capitol Hill for a reception hosted by the House International Relations Committee. There, the Shah was asked if Iran will try to keep oil prices from rising. I think that you can count on our understanding and eventual cooperation with you. The price of oil should be equal to the price of other sources of energy which are exploited or which will be exploited, because otherwise the world will continue to base its energy on oil and do nothing about developing other resources. And in, say, 25, 30 years' time, that source of energy will be depleted and finished. And then we shall face a terrible crisis, which will be a calamity to the whole world. Would you think anything under 15% was a defeat? For us? Yes. Well, defeat, anything under 40% of defeat. خب واکنش افکار عمومی در غرب خیلی منفی بود نسبت به این حرفای شاه و مخصوصاً وقتی که قیمت نفت افزایش پیدا کرده بود بعد از جنگ عرب و اسرائیل در سال 1973. با وجود اینکه ایران آمریکا رو تحریم نکرد در سال 1973 و با وجود اینکه ایران صادرات نفت خودش رو ادامه داد، هنوز در افکار عمومی غرب، من فکر کنم به خصوص به خاطر این مصاحبه هایی که شاه میکرد در مطبوعات، یه استنباطی بودش که خب ایران و شاه مسئول این بودش که قیمت نفت در کشور ما رفته بالا و اقتصادهای ما وارد رکود اقتصادی شده و شاه همیشه این غربی ها رو نصیحت میکرد که خب باید سخت‌تر کار کنین که جلوی موضوع تورم رو در کشور خودتون بگیرین، عوض این که هی دنبال این باشین که حقوق خودتون رو بیشتر کنین و عوضش باید زحمت بیشتر بکشین و فشار اقتصادی رو تحمل کنین و خب خوششون نمیاد دیگه از این. عادت نداشتن که یه رهبر کشور دنیای سوم به این صورت باشون حرف بزنه. شما اگر توجه کنین به مطبوعات آمریکایی یا اروپایی بعد از سال 1973 بعد از افزایش قیمت نفت میبینین که کاملا اون تصویر و ویژه‌ای که از شاه اونجا مطرح میشه عوض میشه. یک دفعه اون تصویری که از شاه وجود داشت به عنوان یک رهبر که کشورش رو به زور داره میبره به سمت تجدد، تبدیل شد به یه رهبری که مردم خودش رو شکنجه میکنه و قیمت نفت رو داره میبره بالا که اسلحه بیشتر بخره و یک آرزوها و افسانه های واسه خودش ساخته از امپراتوری آریایی ایران. یه همچین تحولی به وجود آمده بود. مثلا
مجله نیوزویک شاه رو تعریف کرد به عنوان یه فرانکنستاین مانستر، یا در یکی از مجلات هلند شاه رو اعلام کردن به عنوان The King Kong in تهران. خب اینا نشونه این بودش که واقعا افکار عمومی در غرب عوض شده بود نسبت به شاه و یه تصویر خیلی مثبت تبدیل شده بود به یه تصویر خیلی منفی. یه واقعیت اقتصادی بود. اروپا و آمریکا در یه دوران خیلی سخت اقتصادی قرار گرفته بودن. رکود اقتصادی پیش آمده بود در اروپا. امپراتوری کشورهای اروپایی از بین رفته بود. آمریکا در جنگ ویتنام داشت شکست می‌خورد. اصلا کلاً یه تصوری بود در جو بین‌الملل که غرب داره عقب نشینی میکنه و کشورهای دنیای سوم به خصوص کشورهای تولید کننده نفت دارن به اوج قدرت میرسن و خب این طبیعتاً در افکار عمومی اثر داره و خیلی ها شاه ایران و رهبران دیگه اوپک ولی به خصوص شاه ایران رو مقصر میدونستن برای این تحولاتی که پیش آمده بود که اصلا ناحقی بود، حقیقتی نداشت. شاه هیچ دشمنی خاصی با غرب نداشت و اتفاقا خیلی نقش مهمی بازی میکرد در جنگ سرد برای دفاع از کشورهای آزاد دنیا در مقابل کمونیسم. ولی یه واقعیت بود که سالها و سال اروپا مخصوصا انگلیس سوء استفاده کرده بودن از ایران، نفت ایران را خیلی ارزون خریده بودن یا دزدیده بودن و خب دیگه این دوران به پایان رسیده بود و این چیزی نبود که به سادگی غربی‌ها قبول کنن. شاه هم خیلی سیاستمدارانه رفتار نمی‌کرد سر این موضوع، حرف خودش رو رک و علنی میزد که هم دل خودش و دل خیلی از ایرانی‌ها خنک میشد، ولی خب اینم اثرش رو داشت توی افکار عمومی غرب. الکسی کاسیگین نخست وزیر دولت اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی، مقدمات توسعه این واحد تا ظرفیت 1,900,000 تن فراهم شده است. در اینجا این درخت دوستی برای خاطر چی؟ برای خاطر اینکه شوروی تصمیم گرفته بود که رابطه خوبی با ایران داشته باشه و بدین سان است که نیازهای صنعتی کشورمان برآورده می شود و در پی آن توان اقتصادی کشورمان همچنان فزونی می یابد.